مثل چمران بمیر، مثل این سربازهایی که در مرزها کشته میشوند بمیرید. اولا یک دانشمند بود، فیلسوف بود، هنرمند بود، عکاس درجه یک بود، دل با صفایی داشت، عرفان نظری نخونده بود، شاید در هیچ مسلک توحیدی و سلوک عملی هم پیش کسی آموزش ندیده بود، اما دل خداجو بود، دل با صفا، خداجو، اهل مناجات، اهل معنا. आज परचम करबला व अली उठाया हुआ है, वो भी खुदा न खास्ता इसी तरह तन्हा खड़े होकर पुकारता रहे कि कहाँ है वो जो चले गए, कि कहाँ है वो जो चले गए। चमरान कहाँ है, चमरान कहाँ है।